أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران و دوستداران آموزش نحو، الحمدلله که ما و شما از کتاب الآجرومیه 4 درس گرفتیم و امروز درس 5 را به سمع شما برادران و دوستان خواهم رسانید. آخرین درس گرفته ما و شما درس 4 درباره رفع و علامت های رفع بود. ما گفته بودیم رفع باز علامت ها دارد. علامتهایش میشید ضمه، میشید واو، میشید الف، میشید نون. پس اینا علامت های رفع است. و امروز اکنون انشاءالله درباره نصب میگیریم. باز نصب چند علامت دارد انشاءالله. حالا به سمع شما مختصرا بیان خواهم گردانید. وللنصب 5 علامات، میگوید که نصب 5 علامت دارد. اکنون این عددها را در یادتان بگیرید. رفع 4 علامت داشته است، نصب 5 علامت دارد. میگوید یکم علامتش الفتحه، یکمش فتحه است. مثالش چی است؟ مثالش مثلا میگوید که رأیت محمدن، محمدن. یا مثلا میگو رأیت احمد، احمد. آخرش چیه؟ فتح است. پس همین فتح علامت نصب است. یکم. و دویم الالف، دویم الف است. این الف در اسماء 5 می باشد، چطوری که در بالا ما و شما اسماء 5 را گرفتیم درس گذشته. مثلا میگوی که جاء یا رأیت اباک، ابا الف خطی. ما در بالا گفتیم جاء ابوک، واو خطی گفته بودیم. در اینجا میگیم جاء رأیت اباک، یعنی پدر تو را دیدم. ابا الف خطی میرسه. پس الف علامتی چی است؟ علامتی نصب است در اسماء 5. و الکسرة، و سیمش کسره می باشد. کسره در جمع مؤنث سالم هست. مثلا میگوی که رأیت المسلماتی، المسلماتی کسره دارد، لیکن این کسره علامت است برای نصب. رأیت المسلماتی. و 4 علامتش یا می باشد. والیاء، یا در جمع مذکر سالم می باشد. به مثلی رأیت المسلمین، مسلمی یا قطی، مسلمین. انمی مسلمی یا که دارد، انمی یا علامت نصب است، نشانه هست برای منصوب بدن همین کلمه. و 5 علامت نصب حذف نون هست. یعنی نون حذف میکنه. در بالا نون ثابت میکرده، میگفتیم که یضربون، نه انمی نون علامت رفع بود در بالا. در اینجا این نون ما حذف میکنیم، از بین میبریم. مثلا میگیم که لن یضربو، یضربو نبود. وقتی لن آوردیم، لن فعل مضارع را نصب میکند، پس میگه لن یضربو. لن ناصبه، یضربو فعل مضارع منصوب بلن. علامت و نشانه نصبش چی است؟ حذف نون میگیم. اصلش یضربو نبود. یضربو که گفتیم نون ما از بین بردیم. این نون چی از بین برد؟ این همین لنه که در اولش موندیم که لن یضربو. این همین لن این نون از بین برد. پس این 5 علامتی نصب مختصرا. انا اکنون همین 5 علامت با تفصیل میگیریم. انا اکنون با تفصیل میگوید که فاما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع. میگه که اما فتحه یکم علامت نصب گفتیم فتحه است. میگه فتحه علامت نصب میباشه در 3 جا.
فی ثلاثه مواضع، یعنی در سه جا علامت نصب است. یکم فی الاسمی، یکم در اسم، یعنی در اسم مفرد، در اسم مثلا میگه که رأیت احمدا یا رأیت محمدن. انا احمدا یا محمدن اسم مفرد هستند، علامت نصب چی شده؟ فتحه شده. المفردی فی الاسم المفرد و جمع تکسیر، در جمع تکسیر هم علامت نصبش چی بوده است؟ علامت نصبش فتحه بوده است. به مثل چی؟ به مثل اخذت الاقلام، اقلام جمع تکسیر هست، پس علامت نصبش اقلام فتحه شده است. یا اخذت الکتب، کتب جمع تکسیر هست، پس این علامت نصبش چی شده است؟ فتحه شده است. یکم و دیم فی فعل و سیوم فی فعل المضارع، یکمش در اسم مفرد، دیمش در جمع تکسیر، سیومش در چی؟ فعل المضارع. والفعل المضارع اذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. فعل مضارع میگه اگر داخل شود در فعل مضارع ناصبه، اگر ناصبه داخل شود، ولم يتصل بآخره شيء، در آخرش یکون چیز پیوست نشود. مثلا میگه که یضربو، یضربو آخرش چیه؟ ضمه است. نه که در اولش لن اگر بمونیم میگیم لن یضربه. برای خاطر که در فعل المضارع اذا دخل علیه ناصب، در اولش لن بیاید. حالا ما حرفای ناصبه را میخونیم در آینده، حرفای ناصبه بیاید. یکم و دویم میگه لم یتصل به آخرش، در آخرش یکون چیز پیوست نشود. مثلا لن یضربه، خلاص. اگر مثنی باشد یضربانی باشد، یضربانی، پس در این صورت حذف نون میشود، لن یضربا میگویی. یضربو نباشد، اگر لن درآمد لن یضربو حذف نون میشود. این رو بعدتر در پایان میگیریم ان شاء الله. اگر فعل مضارعی که مفرد باشد، در آخرش یگان ضمیر پیوست شدگی نباشد، ان همین فعل مضارع میگه در حالت نصب آخرش فتحه میشود، در حالت نصب آخرش فتحه میشود. پس این جایهای فتحه بود، در سه جا بود است. یکم اسم مفرد، دوم جمع تکسیر، سوم در فعل مضارع. خب و اما الالف، انا که دوم علامتی نصب الف است. الف در چند جا علامت، در چند الف چند علامت دارد؟ در کجا علامت نصب می شود؟ میگه فتكون علامه للنصب فی الاسماء الخمسه. الف فقط در یک جا علامت نصب می شده است. میگه فتكون یعنی که الف علامت نصب می باشد فی الاسماء الخمسه، در اسماء خمسه، ابوک، اخوک، حموک، فوک، ذومالین که در بالا گرفته بودیم، همون کلمه در علامت نصب الف می شده است. مانندی رأیت اباک و اخاک، مثلا رأیت دیدم من اباک پدر تو را، ببین ابا الف خطی نوشتیمش. و اخاک مثلا رأیت اخاک و دیدم من برادر تو را، و تو با آخر همین طور ذا مال مثلا، یا حماک، حما الف خطی می نوشتیم و مثل همین و ما اشبه ذلك. و بمانند همین میگه، و بمانند همین یعنی که در جای همون واو حالت نصب بشه الف می نویسیم همشه. ابوک نمیگیم اباک، اخوک نمیگیم اخاک، حموک نمیگیم حماک، فوک نمیگیم فاک میگیم، ذو مال نمیگیم ذا مال میگیم، حالتی نصب شونده. پس الف در یک جا بوده است، در اسماء خمسه و بس. و اما الکسره، باز کسره علامت نصب میشده است، اینم در یک جا است. میگه فتكون علامه للنصب فی جمع المؤنث السالمی، علامت نصب میباشد در جمع مؤنث سالم، رنگ مسلمات، مؤمنات، قانتات، صالحات. یعنی جمع مؤنث سالم معناش همین است که در آخر اسم مفرد ما یک الف قطعی ت میمونه بشه جمع مؤنث. مثلا مسلمتون بود، ت را میگیریم، در بعد در جای ت الف میمونه، بعد جای ت دیگر میمونه میشه مسلماتون. انا همین حالت در میگه در جمع مؤنث سالم میگه
علامت نصبش چی می شود؟ الف می شود. معذرت میخوام، کسره می شود. به مثل چی؟ به مثل رأیت المسلماتی. المسلماتی، این کسره جای از جای فتحه است. پس این کسره در یک جا بوده است. و اما یاء، و چهارم علامت نصب حرف یا است. گفتیم حرف یا میگه همچنین علامت نصب است. و اما الیا فتكون علامتا للنصب في التثنیه والجمع، یعنی که یا علامت نصب می باشد در تثنیه، در اسم هایی که مثنا هستند، دوگانه هستند. به مثلا گفتنی باشه دو کتاب میگوی کتابانی. اگر دو قلم گفتنی باشه میگوی قلمانی، قلمانی. مثلا دو مرد گفتنی باشه میگوی رجلانی. مثلا دو اسب گفتنی باشه میگوی فرسانی. ببین همش الف خدی گفتیم. انا همین صورت میگه همین تثنیه در بالا ما گرفته بودیم که حالت رفعش به الف است. انا اکنون همینا رو در حالت نصب ما بیان میکنیمش. مثلا رجلانی نمیگیم رجلینی. مثلا میگه که رأیتو رجلینی، دیدم دو مرد رو. رجلانی، رجلینی هر یک معنی دارد. فقط رجلانی این علامت است، رجلینی این علامت است، لیکن معنی هر یک چیز است، این دو مرد. یا مثلا کتابانی، مثلا میگو اشتریتو کتابینی. یا مثلا قرأتو کتابینی. ببین کتابینی، کتابینی و کتابانی هر دوش یک معنا داره، یعنی دو تا کتاب. لیکن پس برای چی کتابانی میگیم؟ الف علامت رفع است. مثلا میگه قرئ الکتابانی، یعنی خوانده شد دو کتاب. الکتابانی به الف شد، علامت رفع. مثلا میگوی قرأتو الکتابینی، یعنی خواندم دو کتاب را. پس ببین کتابینی به یا شد. فقط این الف یا علامت چی است؟ علامت اعرابی است، علامت تحلیلی است. فی تثنیه در مثنا والجمعی، همچنین در جمع. ما در بالا هم گرفته بودیم که واو علامت رفع می باشد در جمع مذکر سالم. مثالش گفته بودیم که جاء المسلمون، این آمدن مسلمان ها. ببین مسلمون با واو گفته بودیم، اون حالت رفع بود. انا همین اگر حالت نصبش باشد میگیم که جاء المسلمین، المسلمین، جاء المسلمین. معذرت میخوام، جانه رأیتو المسلمین، رأیتو المسلمین، یعنی دیدم مسلمان ها رو. مسلمین منصوب است، علامت نصبش چی است؟ یا است. برای چی؟ به خاطر اینکه جمعی مذکری سالم هست و جمع یعنی جمع مذکری سالم رو در نظر دارد. انا اکنون یا را هم خلاص کردیم که یا در دو جا علامت نصب بوده است، در تثنیه و در جمع مذکری سالم. انا اکنون و اما حذف النون، آخرین علامت نصب ما که حذف نون هست، میگوید که و اما حذف النون فیکون علامت للنصب في الافعال الخمسه التي رفعها بثبات النون. میگوید و اما حذف النون، اما حذف نون، ما در بالا گفتیم حذف نون علامت رفع، علامت نصب است. میگه فیکون علامت للنصب، یعنی حذف نون علامت نصب می باشد در چی؟ فی الافعال الخمسه، در افعال خمسه. افعال خمسه مثلا یضربانی، تضربانی، یضربون، تضربون، تضربین. انا این چیزها را در یادتون بگیرید. یا مثلا یفعلانی، تفعلانی، یفعلون، تفعلون، تفعلین. یفعلانی یعنی انجام میدهند آن دو مرد، تفعلانی انجام میدهد آن دو زن، یفعلون انجام میدهند آن زنها، یفعلون انجام میدهند آن مردها، تفعلون انجام میدهید شما مردها، تفعلین انجام میدهید تو زن. ببین اینها همه وزنهای صیغه های فعل مضارع هستند که اینها را ان شاء الله در صرف و تفصیل میخوانیم.
اینها را در صرف به تفصیل میخونیم. حالا فقط همین چیزها را در یادتان بگیرید و با ترجمه اشون. مثلا میگه که یضربانی یعنی میز، مثلا که یضربانی میزنن و اینها دو زن، تضربانی و یضربانی میزنن و اینها دو مرد، تضربانی میزنه شما دو زن، یضربون میزنن و اینها همه مردها، تضربون میزنه شما همه مردها و اینها شما. ببین صیغه غایب و صیغه مخاطب. تضربین میزنی تو زن، 5 تا شید. همین 5 تا وزن قطعی آمد، اینها را افعال خمسش میگن. اینها را چی میگن؟ افعال خمسه، یا این امثله خمسه ش میگوین. امثله خمسه التي رفعها بثبات النون، یعنی همون افعال خمسه که رفعش به ثبوت نون هست. ما در بالا گرفته بودیم که مثلا یضربون میزنن و اینها مردها، اما اگر در اولش لن بیاید، حالت نصب فعل مضارع باشد، لن یضربو میگیم. یضربو نبود، لن یضربو میگیم، نون حذف میکنیم. پس همین میگن حذف نون علامت چیه؟ نصب است. پس آدم ما را بگد لن حرف ناصبه، یضربو فعل مضارع منصوب به لن که باشد، علامت نصبش چی است؟ میگیم حذف نون. علامت نصبش حذف نون. پس این بود علامت‌های نصب و با همین علامت‌های نصب به آخر رسید و دوامش الکسرتو درباره کسره هست و علامت‌های کسره انشاءالله ساق سلامت باشیم. درس ششم این را خواهیم گرفت. پس این بود درس پنجمی ما و شما از کتاب الاجرومیه. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.